سلام عرض میکنم خدمت دوستای عزیزم. امیدوارم حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخواستم در مورد کیس کانر مک‌گرگور صحبت کنم و اتفاقایی که توی این چند روز اخیر واسش افتاده. دوستانی که اخبار MMA رو دنبال میکنن تا حدودی در جریانن، ولی خب حالا کسایی که اصلا در جریان نیستن، کانر مک‌گرگور دیروز توی دادگاه شهر دابلین به خاطر تعرض جنسی به این خانومی که اینجا توی تصویر میبینین گناهکار شناخته شد و الان قراره 250,000 یورو به عنوان خسارت به این خانم پرداخت کنه. حالا بچه توی قسمت اول این ویدیو میخواستم کامل در مورد این داستان صحبت کنم، کل ماجرا رو واسهتون تعریف میکنم و بعد از اون دیگه آقا قضاوت با خودتون دیگه، اونجا خودتون میتونین قضاوت کنین ببینین آیا واقعا کانر گناهکار بوده اومده به این خانم تجاوز کرده یا نه. بعد از اونم میخواستم یه مقدار در مورد حواشی فایت جیک پال و مایک تایسون صحبت کنم، چون که اون ویدیوی قبلی که در موردشون درست کرده بودم اون فقط یه ریاکشن خیلی سریع بود. همین که فایتشون تموم شد من سریع یه ویدیو آپلود کردم، ولی خب حالا بعد از فایت اتفاقای زیادی افتاد. چند تا از بوکسورای مشهور دنیا اومدن جیک پال رو چالش کردن و خیلی حالا میگفتن گاوبندی شده، مایک تایسون اومده پول گرفته که ببازه. خیلی ها اینجوری میگفتن دیگه. حالا خیلی هم بودن میگفتن جیک پال به مایک تایسون رحم کرد، میتونست ناکوتش کنه ولی ناکوتش نکرد، و برعکس خیلی ها بودن میگفتن مایک تایسون میتونست بیاد جیک پال رو ناکوت کنه و ناکوتش نکرد، بهش رحم کرد. در مورد همه اینا توی این ویدیو صحبت میکنم. امکان داره در مورد چیزهای دیگه هم توی این ویدیو صحبت کنم و این ویدیو طولانی بشه، ولی نگران نباشین، این ویدیو قسمت بندی میشه، دقیقه تموم قسمت ها رو هم میذارم توی کامنت ها. خب بچه حالا قبل از اینکه بریم وارد قسمت اول این ویدیو بشیم، تا فراموش نکردم ممنون میشم همینجا ویدیو رو لایک کنین. کانالمون هم اگر تا به حال سابسکرایب نکردین ممنون میشم کانالمون رو سابسکرایب کنین. دوستانی هم که واسه اولین بار با کانال ما آشنا شدن و دارن این ویدیو رو میبینن بهشون خوش آمد میگم. من مزدک هستم، امیدوارم از این ویدیو خوشتون بیاد و شما هم حالا سابسکرایب کنین. آقا بریم وارد قسمت اول این ویدیو بشیم و در مورد این داستان کانر و این خانومی که اسمش هست نیکیتا هند صحبت کنیم. ولی قبل از هر چیز بچه یه چیزی که من توی این چند روز اخیر زیاد دیدم دارن در موردش صحبت میکنن، این کیس کانره. به این کیسش میگن سیویل کیس. ببینید اینجا خودش نوشته سیویل، اینجا میبینید، و خیلی روی این داستان تاکید کردم، میگن آقا این کیس کانر سیویل کیسه، کریمینال کیس نیست. حالا فرق این دوتا چیه؟ فرق این دوتا اینه که این کیسی که الان کانر داره که سیویله، اینجا اگر کانر گناهکار شناخته بشه که الان شده، زندانی در کار نیست، که این به نظر من یه مقدار خنده داره، یعنی فقط خسارت نقدی داره. متوجهین؟ یعنی اگر کریمینال کیس بود و کانر گناهکار شناخته میشد اونجا امکان داشت زندانش هم کنند، ولی اصلا قبل از هر چیز اینا تصمیم گرفته بودن، گفته بودن که آقا این کیس کانر سیویل کیسه، یعنی اگر گناهکار بشه زندانی در کار نیست. این به نظر من یه مقدار خنده داره، چون که اگر یکی واقعا گناهکار باشه و واقعا تجاوز کرده باشه باید اون مجازاتی که در حقشه، باید اون مجازات رو بیان بهش بدن. یعنی حتی اگر حقش زندان باشه باید بیان زندانش کنن. اما الان وقتی که دارم میگن سیویل کیس فقط پول میخوایم ازش بگیریم، این اصلا خودش منو به شک میندازه. یعنی با خودم میگم اینا فقط میخواستن بیان یه پولی از کانر بگیرن، نمیخواستن اصلا زندانش کنن و اینا، مدرک کافی نداشتن که بندازنش زندان، وگرنه میشد کریمینال کیس. این فقط خواستم همینو بیام اول ویدیو بگم. حالا بچه‌ها بریم وارد اون اتفاقایی که اون شب افتاد صحبت کنیم. به بچه‌ها دقیقاً 2 ماه بعد از این که کانر مک‌گرگور و حبیب نورماگومدوف توی لاس وگاس با هم دیگه مبارزه کردن توی سال 2018،
وقتی که کانر برگشت خونش توی دابلین این اتفاق افتاد 2 ماه بعد از فایت حبیب. فقط خواستم همینو همینجا بگم چون که بعدا هم یه مقدار در مورد حبیب هم صحبت میکنیم، چون که توی دادگاه در مورد حبیب هم صحبت کردن. حالا ببینین این داستان یه داستان نسبتا عجیبیه، قشنگ مثل یه فیلم میمونه. دیدین مثلا این فیلم‌های سینمایی، مثلا یه فیلمایی هستن که کل فیلم همش یه شبه، یعنی مثلا تموم ماجراهای یه شبو میکنن یه فیلم. این الان دقیقا همون جوریه. و حالا هنرپیشه‌های این فیلم کیان؟ یکی کانره، یکی این دختره است نیکیتا هند، یکی دوست این دختره که اسمش هست دانیل کیلی، یکی هم دوست کانر مگرگور که اسمش هست جیمز لورنس. این 4 نفر هنرپیشه‌های این فیلمن الان. به هر حال اینا هر کدومشون یه داستان خاصی رو اینجا تعریف کرد واسه قاضی. حالا یکی یکی تمام این داستانا رو واسهتون تعریف میکنم. اول از زبون این دختره واسهتون تعریف میکنم، همین نیکیتا هند که اومده از کانر شکایت کرده، بعدن از زبون کانر، و بعد میریم حالا حرفای دوستاشون هم در موردش صحبت میکنیم. حالا ببینین این دختری که اسمش هست نیکیتا هند، اینو بگم اول، این آرایشگر بوده. الان نمیدونم آرایشگره یا نیست، ولی این یه جورایی کانر رو میشناخته. نمیدونم بچه یه محل بودن یا حالا هرچی، کانر رو زنش رو میشناخته یه جورایی. یعنی وقتی که بعدا میرن با هم دیگه تو هتل و کانر مثلا حالا به گفته این دختره میگه، کانر اومد بهم گفت که آره دست به کار شو برو پایین. میگه اونجا من با خودم گفتم نه من دلم نمیخواد، نمیدونم من زن کانر رو میشناسم، نمیخوام مثلا یه جورایی مثلا به اون خیانت کنم و اینا، یه حس بدی دارم. بعد آدم با خودش میگه خب اگر تو واقعا با زن کانر دوست بودی و واسهش احترام قائل بودی، اصلا چرا با کانر رفتی تو هتل؟ متوجه چی میگم؟ اصلا یه داستان عجیب خنده‌داریه. به هر حال این چیزی که میخواستم اینجا بگم، اینا همدیگه رو یه جورایی یکم میشناختن. این هم آرایشگر بوده، این دختره هم همکار این نیکیتا بوده، ولی خب بهترین رفیقا نبودن با هم دیگه، فقط با هم همکار بودن. به هر حال این دختره میگه یه شب حالا کانر به من زنگ زد، گفت بریم با هم دیگه یه پارتی یا حالا یه افتر پارتی. کانر میاد با لیموزین میاد دنبال اینا، این دوتا دختره، بعدا میرن رفیق کانر هم ور میدارن میرن هتل، میرن توی پنت هاوس بهش میگن، طبقه آخر هتل که دیگه میشه گفت بهترین طبقه شو و نمیدونم خیلی گرونه و اینا. بعد کانر تمام اون طبقه رو گرفته و واسه خودشون. حالا وقتی هم که داشتن میرفتن هتل، توی صندلی عقب اینا همشون کوکائین میزنن. و جالبیش اینه دختره اون موقع یه پارتنر داشته، بچه هم داشته، یعنی دوست پسر و بچه‌ش رو تو خونه گذاشته رفته با کانرینا بیرون. یعنی همچین دختره همچین فرشته نبوده. متوجه چی میگم؟ دختره، معذرت میخوام، دختر خرابی بوده. یعنی به دوست پسرش گفته ببین من با دوستان میخوام برم بیرون، میخوام یکم بریم با هم دیگه بیرون برقصیم یا هر چی. پسره رو گول زده گذاشته توی خونه، بچه‌ش هم تو خونه با این دختره رفته توی لیموزین کانر، اونجا با هم کوکائین زدن، هر کاری کردن، بعدش هم به سمت هتل. حالا اینجا آدم با خودش میپرسه، میگه فکر میکردی تو هتل چه اتفاقی قرار بیفته؟ میخوای بری اونجا مثلا واسه کانر آشپزی کنی؟ متوجه چی میگم؟ بعدی چی رفتن داخل هتل. وقتی که رسیدن توی هتل، مثل این که حالا به گفته این دختره این و کانر میرن توی اتاق. این دانیل اسمش دانیل بود. آره این دانیل و این پسرم توی اتاق دیگه، جیمز لورنس.
به هر حال این نیکیتا میگه آقا رفتیم اونجا، یهویی کانر بهم گفت که برو پایین. بعد میگه ما اونجا یکم چندشم شد، یعنی گفتم نه من نیومدم اینجا که کاری که دلم نمیخواد و انجام بدم. همون که بهتون گفتم آقا تو خیال کردی اومدی اینجا چیکار کنی؟ یهویی مثلا دختره اونجا کوکائین زده، مشروب خورده، مست کردن، همه این داستانا، دوست پسرش تو خونه، بچه هم داشته، به اونم دروغ گفته، همه این داستانا، اومده اونجا یهویی شده دختر، استغفرالله، شده دختر پیغمبر اونجا. نه من از این کارا نمیکنم و این حرفا. بعد میگه آقا اونجا کانر اگریسیو شد، پشن شد، نمیدونم انداختم سر تخت، اینجوری شروع کردم منو خفه کردن دیگه. میشه گفت اونجا من دیگه نتونستم، ترسیدم و اینا. دیدم اگر بخوام مقاومت کنم امکان داره مثلا یهویی کانر بزنه منو بکشه. به خاطر همونجا دیگه یه جایی تسلیم شدم، گذاشتم هر کاری که دلش خواست انجام بده. بعد حالا جالبیش اینه در حین خفه کردن میگه این چیزی بود که بعداً وکیلش اومد توی دادگاه گفت که اونجا گفت که آها الان میفهمی من توی اکتاگون چه چیزی رو حس کردم. یعنی منظور خیلی مثلا اونجایی که حبیب اومد داشت کانر رو خفه میکرد که این اصلا به نظر من اصلا با عقل جور در نمیاد. یعنی مثلا کانر در حال رابطه جنسی تو فکر حبیبه، اصلا خنده داره بابا، اصلا من همچین چیزی رو باور نمیکنم. حالا این چیزیه که این دختر گفته، حالا دیگه میگم این قضاوت با خودتون. اومده اونجا میگه دختره میگه اینجوری گفته. حالا به نظر من خنده داره این حرف، ولی اگر صحت داشته باشه اگرم دروغ گفته باشه هر دوتاش خیلی حرف عجیبیه به نظر من. به هر حال این چیزیه که گفته و بعد از اون دختره دیگه میگه آقا من چیزی یادم نمیاد. حالا جالبیش اینه دوست کانر بعدن اومده گفته که آقا منم با این دختره بعد از کانر رابطه جنسی داشتم همون شب. یعنی بعد از کانر نوبت رفیقش شده، ولی این دختره میگه اصلا من همچین چیزی یادم نمیاد. آقا من یادم نمیاد. البته اون پسره میگه من پروتکشن استفاده کردم، یعنی یه رابر استفاده کرده بود. حالا به فارسی میگیم کاپوت. حالا من نمیدونم چی میگه، یه کلمه مؤدبانه ترش چیه. اون پسره کاپوت استفاده کرده بوده، کانر استفاده نکرده بوده. خاک بر سر. چون که بعدا رفتن نه آره کانر این کارو کرده. البته این چیزی هم نبوده که کانر انکار کنه. کانر اومده گفته که آره آقا من باش رابطه جنسی داشتم اون شب، ولی تجاوز نکردم بهش. چون که این دختره بعدا رفته پلیس و اینو، نمیدونم پاهاش کبود شده بوده، خیلی کبودی رو تموم اندام دختره بوده. خب یعنی یه جوری که از انگار گرفتن کتکش زدن. این عکس‌ها رو نشون ندادن که ما ببینیم در چه حد بوده و اینا، متوجهین؟ ولی خب این چیزایی بوده که بعداً دختره رفته معاینه کرده خودشو، اون ازش عکس گرفتن که این کبودیای زیادی روی بدنش بوده. یه چیز جالب همینجا یادم اومد، اون کسایی که اون روز توی دادگاه داشتن حالا رأی میدادن و اینا، اون جوری که توی دادگاه بود 8 تاشون زن بودن 4 تاشون مرد بودن. یعنی عده بیشترشون زن بودن. یعنی قشنگ زدن کله که کانر رو کندن. به نظر من اونجا همچین به نفع کانر نبود که 8 تاشون دختر بودن 4 تاشون مرد بودن. اونجا به ضرر کانر بود. به هر حال بعدشم به این داستان هم فکر کنید که من دارم حرف سال 2018 رو میزنم. بعد از فایت حبیب کانر هنوز مثل امروز نبود. الان دیگه واقعا کانر، یعنی آدم ببینه کانر رو متوجه میشه که این مواد زده. الان کانر هنوز به این روز نیفتاده بود. الان داغون شده کانر. اون موقع هنوز کانر تقریبا توی اوج نبود، ولی شکسته نشده بود مثل امروز. امروز هر جا که میبینی اصلا کانر اصلا نمیتونه درست حسابی حرف بزنه، تیک گرفته. اینجوری مثلا یقهشو اینجوری درست میکنه، یقهشو اینجوری میکنه، اونجوری میکنه، یا مثلا این ورو نگاه میکنه اون ورو نگاه میکنه. اصلا الان کانر نرمال نیست. اون موقع هنوز اینجوری نبود، توی اوجش هم نبود، ولی خب اینجوری هم نبود مثل امروز.
به هر حال آره کانر پروتکشن استفاده نکرده بود اون شب. حالا یه چیز دیگه هم بگم، حالا قبل از اینکه بریم از زبون کانر بشنویم که کانر چی گفت و اینا. وقتی که اینا اون شب وارد هتل شدن و اینا، دوربین هتل اینا رو میبینه، یعنی اون فیلمی هم که ازشون دیدن و اینا همچین هیچ خشونتی اونجا ندیدن. یعنی دختره وقتی که داشتن میرفتن میگفتن که دختره رو کانر آویزون بوده و هر کی مثلا اون ویدیو رو میدیده مثلا میگفته آره این دختره از کانر خوشش میاد دیگه، یه جایی رو کانر آویزون بوده، نمیدونم هی سعی میکرده بغلش کنه و این حرفا قبل از اینکه برن داخل اون پنت هاوس. به هر حال این از این هیچی. آقا این دختره دیگه میگه آقا من بعد از اون دیگه چی یادم نمیاد اصلا دیگه، همه چی سیاه شد واسم. کانر اومد به من تجاوز کرد و همه این حرفا تموم شده رفت. بعدش حالا دیگه میره خونه، بعدا میره خونه مادرش میگه آقا الان باید بریم پلیس، خیلی وضعیت خرابه و اینا. بعدش هم یه چیز خیلی جالب این که ببین بچه‌ها، من اول شنیدم که مثلا اینو مثلا طرف ساعت مثلا بگو یک شب مثلا رفتن هتل، ولی بعدا یه جای دیگه دیدم که آقا اینا اصلا انگار کله سحر رفتن هتل. یعنی کانر رفته بوده واسه خودش بیرون توی این نایت کلابا و اینا تا صبح زده، مشروب خورده، مواد زده، بعد کله سحر زنگ زده به اینا. من همچین چیزی برداشت کردم یه لحظه، چون که حالا بعدن متوجه میشین چرا. به هر حال کانر چی میگه؟ کانر میگه من رفته بودم بیرون توی نایت کلابی، بعد کنار دیجی ایستاده بودم، اونجا یه عکسی از کنار دیجی، مثلا اونجا دیجی داشت آهنگ میذاشت و اینا، من یه عکسی همینجا از خودم گرفتم گذاشتم توی اینستاگرام. و این دختره مثل که با یه عکسی ریپلای کرد، من استوری کانر رو یا یه عکسی واسه کانر فرستاد و اینا. و همونجا که گفتم اینا همدیگه رو یه جورایی انگار میشناختن. و کانر میگه دیدم با یه لباس مثلا شیک، یه لباس سکسی به قول خودمون که پرووک میکرد آدمو، یعنی مثلا یه لباسی که همونجوری که گفتم یه لباسی که مثلا دخترها میپوشن مثلا میخوان برن بیرون نایت کلاب و اینا، مثلا همه پرو پاچه همه چی معلومه، اندامش مشخصه و اینا. به هر حال میگه اون عکس رو واسم فرستاد و مثلا این بچه اگر واقعا همه پسرا مثلا یه دختری یه عکس اینجوری واسه تو میفرستی یعنی از شما خوشش میاد. به قول صمد آقا که میگفت دختره از ما خوشش اومده بود. حالا به هر حال دختره یه عکسی میفرسته واسه کانر، بعد مثل که همونجا با هم یه قول و قراری میذارن و اینا و کانر میگه آقا من اون عکس خودش خوشم اومد، همچین چیزی من خوندم اینا توی کانر همچین چیزی گفته بود توی دادگاه، گفت آقا من از این عکس خوشم اومد. گفتم اوکی آقا میایم دنبالتون. بعد کانر زنگ میزنه به رفیقش. این رفیقش هم حالا جوری که من برداشت کردم بهترین رفیقش نبوده، ولی همدیگه رو یه جایی میشناختن، حالا یه مدت زیادی همدیگه رو میشناختن. بعد حالا من یه جایی شنیدم که این پسره با پای برهنه اومده وارد لیموزین شده، به قول خودمون که میگم پاپتی اومده نشسته سوارش. اصلا ازش معلوم بوده یه آدم کثیفی بوده این پسره. به هر حال حالا نمیدونم راسته یا دروغه. آقا میرن این پسره رو ور میدارن با اون دوتا دختره میرن هتل. حالا چیزی که من برداشت کردم اینا مثلا طرف ساعت نمیدونم 4:30 5 صبح یه چیز اینجوری میرن هتل. بعد حالا کانر چی میگفت؟ یه چیز خنده‌دار میگفت، یعنی میگفت آقا ما وارد پنت هاوس شدیم، این دختره با لباس رفت پرید داخل وان حموم هست. البته من اونجا رو نگرفتم، فکر کنم اون وان حموم چیز بوده، خشک بود، آب توش نبوده، ولی کانر مثلا گفت یه چیز عجیبی بود واسم، یعنی رفت پرید داخل وان. آها بعدن کانر اومد گفت که احتمالاً یکی از اون کبودی‌ها شاید به خاطر اون اومده باشه که الکی رفت پرید داخل وان، یعنی یه چیز عجیبی بود واسم. به هر حال
هیچی. کانر میگه آره آقا ما با هم یه رابطه جنسی اون شب داشتیم، ولی اینجوری خشن اونجوری نبود. حالا کانر اومد گفت چی؟ گفت اتلتیک بود. خنده داره. کانر اومد گفته یه حالت ورزشی داشت. یعنی فقط کانر از این حرفا میزنه دیگه. کی میاد میگه آقا من ورزشی سکس داشتم؟ یه چیز خنده داره. به هر حال کانر میاد میگه که اتلتیک بود، اینجوری که من خوندم نوشته بودن و اینا. حالا سکس ورزشکاری، من چه جوری میتونم ورزشکاری رو اینجوری ترجمه میکنم؟ یکم خشن. حالا دیگه وحشتناک خشن نه، ولی یه مقدار خشن. به اینم دقت کنی که کانر تا کله سحر کوکائین زده بود، یعنی دیگه یعنی خشن بود. خب اینم به این داستان هم فکر کنی. هیچی. کانر میگه اون کار رو انجام دادیم. بعد از اون من گفتم آقا پاشو من میخوام برم خونه، میخوام ببرمت خونت. گفت که آقا من نمیخوام بیام. بعد کانر گفت اوکی پس تو همینجا بمون. بعد این دختره گفت آقا من میخوام با تو بیام. به کانر گفت تو رو خدا منو ببر خونه. کانر این دختره دانیلو ور میداره، با ماشین میره. این پسرم مثل که باهاشون نمیره. این پسرم کرم داشته دیگه. این پسره دوست کانر که اسمش از جیمز لورنس با نیکیتا پنت هاوس میمونن. خب بعد پسره میگه وقتی که کانر و دانیل رفتن، حالا جالبیش اینه که همه اینا داستان کانر رو تایید میکنن، ولی با وجود همه اینا بازم اومدن کانر رو گناهکار شناختن. این به نظر من خنده داره. یعنی تموم داستانای کسایی که اون شب باهاشون بودن ضد داستان این دختر است، ولی با وجود این بازم کانر گناهکار شناخته شد. به هر حال این پسر رفیق کانر همونجوری که بهتون گفتم کرم داشته، با این دختره مونده توی همون هتل. بعدش میگه که آقا این دختره یه جورایی روم آویزون بود و بعدش گفتم آقا پاشو بریم خونه، ما هم میخوام بریم خونه، منم میخوام برم خونم. بعد حالا هر جوری که بوده به گفته این پسره جیمز لورنس این دست این دختره رو میگیره، اینا هم میخوان برن بیرون. مثل که نمیدونم با هم یه کاری انجام میدن، یه رابطه جنسی داشتن، بعدن میرن بیرون، یا اینکه بعدن برمیگردن، حالا بعدن چند دفعه این کار رو انجام میدن. ولی به هر حال دوربین هتل اینا رو گرفته که وقتی که این پسره جیمز لورنس با این نیکیتا هند از هتل داشتن خارج میشدن، توی دوربین هتل میرن این دختره بدجوری رو اون پسر آویزونه. یعنی همونجوری که رو کانر آویزون بود وقتی که وارد شدن، همینجوری رو اون پسر آویزون بود وقتی که داشتن خارج میشدن. بعد سوار تاکسی میشن. به گفته پسره دختره التماس میکنه که تو رو خدا من نمیخوام برم خونه الان، تو رو خدا دوباره برگردیم بریم هتل. بعد پسره میگه آقا من دیگه نمیتونستم طاقت بیارم. به دختره گفتم اوکی برمیگردیم هتل. آقا دوباره برمیگردن هتل، چند دور دوباره میرن سان فرانسیسکو، یه حالی میکنن. بعد از اونم روم سرویس همبرگر بستل میکنن. ببخشید دارم سوئدی صحبت میکنم. همبرگر چیز میکنن، سفارش میدن، میان بالا همبرگر هم میخورن درست حسابی. حالا دیگه بعدا میرن خونه و اینا. ولی دختره میگه آقا من هیچی یادم نمیاد. داستان پسرم که الان براتون گفتم، داستان کانرم براتون گفتم. این یکی دخترم میگه آقا وقتی که من توی اتاق با این پسر جیمز لورنس بودم، چیز عجیبی ندیدم اونجا که مثلا بگیم مثلا کانر اومد به این تجاوز کرد و اینا. این از این. حالا جالبیش هم اینه که این پسر بیگناه شناخته شده. حالا خدا میدونه این پسره که چند دفعه اون دختره رو زده زمین، اصلا انگار نه انگار. من اصلا خودم الان یکم شک کردم به اون پسره. یعنی میگم کانر اینو ول کرد رفت. این دختره چند دور بعد از کانر به اون پسره
رابطه جنسی داشت همون روز. بعد دارم ببینین ساعت 10 صبح دارم میگم، یعنی اینا تموم شب بیدار بودن. به خاطر میگم مثل یه فیلمه. اینو کانر تموم شب بیرون بوده، کله سحر با اینا اومدن خونه. بعد حالا هر تا زمانی که کانر اونجا بوده، مثلا بگو تا طرف ساعت 6 7 صبح، کانر رو این دختره میره خونه، این یکی با اون پسره تا 10 صبح، 10 و نیم 11 صبح هنوز تو هتل بودن، داشتن حالا هر کاری که میکردن داشتن انجام میدادن. بعدش دیگه این وسط روز دیگه برمیگرده خونه این دختره. به هر حال همونجور که بهتون گفتم، حالا من تموم جزئیات و مو به مو نیومدم بگم دیگه، کافیه بچه‌ها. من فکر می‌کنم تا اینجا فکر می‌کنم کافی باشه. فقط همینو اینجا میخواستم بهتون بگم که این دختره اون شب پارتنرشو بچه‌شو ول کرده بود، با وجود اینکه حالا به گفته خودش یه جورایی مثلا زن کانر هم میشناخته، که بعدن یوهی مثلا رفته با کانر رفته تو هتل، اونجا کوکائین هم زده، هر غلطی که مثلا شما فکرشو بکنین اینا با هم انجام دادن، مشروب خورده، به دوست پسرش دروغ گفته، همه اینا. بعدن یوهی اونجا اومده تبدیل شده به پاکترین دختر دنیا، فرشته شده اونجا. البته خب ببینین اگر واقعا یکی در حقش ظلم شده باشه، بهش تجاوز شده باشه، خب دیگه حالا اونم میشه گفت آدم باید بهش حق بده و اینا. ولی کسی که خربزه میخوره آقا پا لرزش هم میشینه. حالا دیگه خدا میدونه. من شخصا اگر بخوام به این داستان فکر کنم، یعنی وقتی که همه این چیزایی که شنیدم و بهشون فکر میکنم اینا، من با خودم میگم آقا اصلا به نظر من این دختره فقط اومده یه جورایی کانر رو تیغ بزنه دیگه. من فقط همینو توی ذهنم دارم میبینم. و آره دیگه اینم این نظر منه. حالا دیگه قضاوت با خودتون. به هر حال این داستان واسه کانر از این لحاظ بد بود که واسه اولین بار گناهکار شناخته شد. یعنی شده که مثلا کانر خیلی‌ها مثلا بیان بهش تهمت بزنن و خیلی جای دیگه حالا بهش تهمت زدن، خیلی جا بهش تهمت زدن، ولی الان 250,000 یورو هیچ چیزی نیست واسه یه کانر. ولی همین که مثلا الان اومدن گناهکار شناختنش، این داستان من فکر میکنم یه مقدار شاید روی رابطه شاید با زنش یه مقدار تاثیر بذاره، چون که زنش هم خیلی ناراحت بود. بهش هم حق میدم، همونجوری که گفتم کانر هم میگه آقا من با این رابطه داشتم اون شب، ولی چی میگن تعرض جنسی نکردم بهش. خب به هر حال آقا این داستان اول بود. کانر هم الان اومده گفته که دوباره شکایت میکنم، این نامردی بود و این حرفا و اینا. آقا به هر حال این قسمت اول این ویدیو که میخواستم اینجا در موردش صحبت کنم، بریم در مورد داستان جیک پال و مایک تایسون صحبت کنیم. خب بچه‌ها، ببین بچه‌ها، بعد از فایت جیک پال و مایک تایسون خیلی اومدن گفتن آقا گاوبندی بود و اینا. من ببین بچه‌ها خداییش من اون ویدیو قبلی منو که دیدین، من اونجا اصلا حرفی در مورد گاوبندی و اینا نزدم. حالا فایتشون هم درست و حسابی ندیدم، هنوزم درست و حسابی ندیدم. یعنی نمیتونم بیام 100% بگم گاوبندی نبود و اینا. مثلا قبل از فایتشون تو ویدیوهای قبلی، دوستانی که همیشه ویدیوهای منو میبینن، گفتم که امیدوارم فایت جدی بشه، دوست ندارم یه فایت مثلا نمایشی مانند ببینم. اینجوری اومدم گفتم. ولی خب اینم اومدم بهتون گفتم که این فایت حرفه‌ای حساب شد. درست فایتشون حرفه‌ای مثلا دیده نمیشد، ولی توی کارنامه‌شون ثبت شد. از این لحاظ میگم حرفه‌ای حساب شد. میگفتن که آقا این فایت حرفه‌ایه، توی کارنامه‌شون ثبت میشه. که الان اگر برین توی کارنامه مایک تایسون نگاه کنین، میبینین مایک تایسون مثلا اومده به ایوندر هولیفیلد باخته، به لناکس لوئیس باخته، بعد الان
آخرین کسی هم که اونجا میبینین این اسم جیک پاله. حرفه‌ای حساب شد فایتشون. خب بزنین عکس جیک پال رو بیارم به جای این. چیه الان اومدم اینو اینجا. فایتشون از اون لحاظ حرفه‌ای حساب شد، ولی خب فایت جالبی نبود. تموم هیجان واسه من راند 1 بود. حالا بچه‌ها من چرا میگم فایتشون رو درست حسابی ندیدم؟ اون شب آقا نتفلیکس اصلا همش استاپ میکرد، یعنی من میزدم اصلا نتونستم فایتشون رو ببینم. بعد رفتم مثلا غیر قانونی استریم کنم نگاه کنم، اونجا هم هی استاپ میشد. مردم تا یه چیزایی دیدم، یعنی اومدم راند 1 رو ببینم، آخر راند 1 یهویی استاپ شد. بعد یهویی وسط راند 2 دوباره شروع شد، دوباره از اول شروع شد. بعد یهویی راند 3 استاپ میشد. همینجوری کجدار و مریض من تا آخر دیدم، یعنی فایتشون رو تا آخر ندیدم. فقط خیلی چجوری میگم، هر راندی که شروع میشه مثلا نصفشو میدیدم، یه حالت اینجوری. بعد دیدم آخر راند 8. ببین بچه من برداشتم این بود که جدی شروع شد، ولی یه مقدار آخر فایت خسته کن بود دیگه. جیک پال حمله نمی کرد. حالا یه عده میگفتن که جیک پال میترسید که هجومی بشه، مثلا بخواد حالا اون حمله کنه به مایک تایسون و سعی کنه ناکوتش کنه و فاصله رو وقتی که بست اونجا مثلا مایک تایسون توی ضد حمله مثلا اونجا یه ضربه سنگین بهش بزنه و مایک تایسون اونجا مثلا میتونه ناکوتش کنه. این حرفیه که مثلا جان جونز زد و اومد گفت که چون که روز قبل از فایت جان جونز و استیپ میوچیچ فایتشون برگزار شد دیگه، اونجا جان جونز اومد بعد از فایتش اومد ازش پرسیدن که از جان جونز پرسیدن که به نظرت جیک پال اومد به مایک تایسون رحم کرد؟ جان جونز هم اومد گفت که نه داش، این رحمی در کار نبود، به نظر من عاقلانه اومد مبارزه کنه، مثل یه فایتر باهوش. دید آقا فایتو داره میبره و گفت آقا چرا ریسک کنم حمله ای مبارزه کنم که امکان داشته باشه خودم ناکوت بشم، فاصله رو ببندم بعد مثلا یوهی مایک تایسون منو ناکوت کنه. به خاطر همین میشه گفت محتاطانه مبارزه کرد، فایتو تموم کرد، اونجوری فایتو تموم کرد. این حرف مایک تایسون بود، ببخشید حرف جان جونز بود. به هر حال حالا یه عده‌ای هم بودن که ببین بچه‌ها یه نکته خیلی جالب یه عده بودن که از من هیچ جا ندیدم جیک پال با زبون خودش بیاد بگه من به مایک تایسون رحم کردم. کلمه رحمو من هیچ جا از زبون جیک پال نشنیدم. من از جیک پال خوشم نمیاد، ولی اینجا حقیقت رو دارم میگم. جیک پال ازش پرسیدن توی پرس کنفرانس آیا تو یه مقدار آرومتر مبارزه کردی مقابل مایک تایسون وقتی که فایت داشت تموم میشد، یه جایی مواظبش بودی مثلا ناکوتش نکنی و اینا؟ اونجا بعد از فایت جیک پال اومد گفت که آره من یکم مواظبش بودم، گفتم دیگه مثلا نیام بهش آسیب برسونم و اینا، دیگه گفتم حالا مثلا یکم مواظبش باشم یواش فایتو تموم کنم. که این حرف اصلا به نظر من یه مقدار عجیبه. قشنگ مثل این میمونه که یکی مثلا میاد یه کار خوبی انجام میده، بعدا میاد مثلا در مورد اون کار خوبش به همه واسه همه تعریف میکنه. مثل این میمونه که مثلا یکی میخواد بره به یه خانواده محتاجی که حالا وضعشون خوب نیست و اینا کمک کنه، یه کار خیری انجام بده، میره مثلا خرج یه ماشون رو میده یا واسه شون غذا میخره، بعد از اون فرداش میره به همه محله میگه آقا من رفتم به اینا کمک کردم. اصلا تا اون ارزش کار رو از بین میبری. این الان داستان جیک پاله. اول اومد بعد از فایت اومد گفت که مایک تایسون یکی از اسطوره‌هایی بوده که من همیشه خیلی چیزا ازش یاد گرفتم، الگوم بوده، فلان بوده، اینجوری بوده، یکی از اسطوراست. بعد از فایت داره من اینجوری یه جای مثلا سعی کردم مواظبش باشم. اصلا با عقل جور در نمیاد. خب این از این. من از این اینجا اصلا اخلاق جیک پال اینجا مشخص میشه چه جور آدمیه. من تو همون ویدیوی قبلی که در موردشون صحبت کردم بهتون گفتم که جیک پال واسه معروف شدن حاضر دست به هر کاری بزنه.
مغزش خوب کار میکنه. این اومدم گفتم الان نه دوباره زیر این ویدیو بگین ولی مزدک جان باید قبول کنی که این مغزش خوب کار میکنه، بیزنسمن خوبیه. خب من اینو خودم دارم میگم، دوباره نه دوباره زیر این ویدیو بگین مزدک جان قبول کن اینا. من دارم خودم اینجا به زبون میارم، بیزنسمن خوبیه، مغزش کار میکنه. ولی من این سبک بیزنس رو قبول ندارم. این یه نظر شخصیه، چون که به نظر من آدم باید یه مرزی داشته باشه. میدونین این جیک پال هیچ مرزی نداره واسه یه معروف شدن و نمیدونم فالوور و سابسکرایبر و این حرفا، واسه اینکه خودش رو به عنوان یه فایتر درست و حسابی جا بزنه حاضر همه کار بکنه. بهتونم گفتم تو اون ویدیوی قبلی که در موردشون درست کرده بودم، این حتی حاضر بیاد با داعشش مبارزه کنه. قشنگ بعد از این که من این حرفو زدم اومد همچین حرفی رو زد توی اینستاگرام و اینا. الان شما برید تو اینستاگرام بگردید مطمئنم اینو یه جایی پیدا میکنید. قشنگ بعد از اون دوباره اومد همین حرفو زد. منتها اون مبارزش با داداششو گذاشته واسه یه روز مبادا، وقتی که دیگه هیچ فایت دیگه گیرش نیومد و کسی دیگه نخواست باش مبارزه کنه و یه جایی کفگیرش خورد تدیگ، اونجا اون برگو رو میکنه. اونجا میگه آقا حالا بیا با دعاش هم مبارزه کنم و اونجا دوباره همه دنیا زوم میشن که دعوای این دوتا داعش رو ببینن. از این لحاظ مثلا بگیم یکم زرنگه، ولی خب من خوشم نمیاد از این جیک پال، حقیقت رو دارم میگم. مثلا من یه آدم فوق العاده نچسبیه حقیقت. حالا بازم بذار یک بچه اومده بود نوشته بود که باید قبول کنی که اگر جیک پال از بچگی بوکس رو شروع میکرد الان قهرمان بوکس شده بود و اینا. آقا من اگر از بچگی شروع میکردم شاید یه چیزی میشدم، خودت هم اگر از بچگی شروع میکردی شاید خودت هم الان قهرمان بودی. دیانتی وایلدر تو 20 سالگی بوکس رو شروع کرد، 3 سال بعدش تو المپیک مدال آورد. جیک پال حالا مثلا چیش از دیانتی وایلدر کمتره؟ جیک پال همون 21 سالگی اینا شروع کرد دیگه، با یه بسکتبالیست شروع کرد. یه جوری صحبت نکنی که انگار مثلا جیک پال نمیدونم یه فایتر فوق العاده با استعدادیه که اگر مثلا حالا حقشو خوردن و الان یواش یواش دارن از جیک پال قهرمان میسازن. بعضیا میگفتن مزدک حالا دمش گرم بابا مردونگی نشون داد، اومد مواظب مایک تایسون هم بود، نخواست اینجا حالا هیچی دیگه قهرمانش هم بکنین دیگه، اسطورهش کنین یهویی. میفهمی چی میگم؟ بعضیا دارن از جیک پال قهرمان میسازن. دمش گرم حالا مردونگی نشون داد، آقا اومد مایک تایسون رو ناکوت نکرد. اصلا غلط کرد با مایک تایسون مبارزه کنه اگر نمیخواست ناکوتش کنه. غلط کرد. وقتی که همه دنیا به جیک پال داشتن حمله میکردن میگفتن مرد حسابی این زخم معده داشته میمرده. خود مایک تایسون بعد از فایت اومد گفت که آقا من شانس آوردم نمردم. گفت آقا من یه ماه پیش نزدیک بود بمیرم. یادتونه تو هواپیما از تو هواپیما با ویلچر آورده بودنش پایین، زخم معده داشتن، نمیدونم خون تزریق کردن و فلان و اینا، داشتن میمردم و اینا. همه دنیا داشتن با جیک پال به جیک پال حمله میکردن. مرد حسابی تو شرفت کجاست؟ تو چه مردی هستی که مثلا میخواد با یه پیرمرد 60 ساله مبارزه کنی که نزدیک بود حتی بمیره؟ بعد الان اونجا این چیزا رو فراموش کردین و راند 1 و اون اوایل راند 1 و 2 و اینا بچه‌ها یادتون نره داشت مشتای محکمی میزد مایک تایسون. بابا من اونو حداقل یادمه، نمیرم دوباره فایتشون رو نگاه کنم. عمرم برم آقا دوباره وقتمو تلف کنم. شب تا صبح بیدار مونده بودم، هیچی هم ندیدم. الان شما اون چیزا فراموش کردین، اون چیزا رو فراموش کردین. الان اینجا داره مردونگی نشون داد، باشه دمش گرم حالا مایک تایسون رو ناکوت نکرد و غلط کرد با مایک تایسون مبارزه کرد. بچه پرو. این فقط واسه معروف شدن و واسه این که نمیدونم. ببین اونایی که ورزش‌های رزمی رو دنبال نمی‌کنن، میدونین اونایی که مثلا زیر 20 سالن یا جدیدن با ورزش‌های رزمی آشنا شدن، چون که خیلی‌ها واقعا این چیزا رو نمیدونن، میبینن آقا وای همه دنیا دارن در مورد این فایت صحبت میکنن، با خودشون فکر میکنن شاید علی آباد شهریه،
شاید واقعا این فایتر خیلی تاپیه جیک پال. اینجوری خیلی از اون کسایی که نتفلیکس رو تو خونه داشتن، حالا که من که موفق نشدم اون فایتو ببینم، ولی مثلا بچه‌ای که حالا زیر 18 سال، زیر 20 سال، اونایی که این فایتو دیدن، خیال میکنم واقعا این یه بوکسور خیلی تاپیه، چون که حالا مثلا اومده با مایک تایسون مبارزه کرده و اینا، و چون که جوان‌تر و اینا، حالا نمیدونم خودش، من خداییش تا حالا ندیدم کسی طرفدار این جیک پال باشه. یعنی حتی تو این کسایی که جوونن و اینا، نمیدونم دقیقاً واسه چی معروفه این پسر، نمیدونم رپر چیه، اصلا من نمیدونم خداییش. میدونم یوتیوبر بوده، حالا هر چی بوده، طرفدارای خاص خودشو داره، یه اودینس جدیدی رو با بوکس آشنا کرد. به هر حال یه عده جدیدی رو با این بوکس آشنا کرد. هدف جیک پال هم همین بود که با اسم مایک تایسون اینجا معروفتر بشه، که الان شده و فقط واکنش میخواد. واکنش چی میگن؟ اتنشن میخواد. واکنش چی میگه؟ واکنش نمیشه اتنشن. توجه میخواد، به هر قیمتی توجه میخواد، به هر قیمتی. و همونجور که بهتون گفتم، دوستان دوشش که میخواد بعداً باش مبارزه کنه و الان واسهش فرقی نمیکرد مایک تایسون 100 سالشه، 60 سالشه، یا حالا هر چند سالشه، میخواست بیاد آقا معروف بشه. حالا کسایی که میگن مایک تایسون به جیک پال رحم کرد، مثل سیلوستر استالونه اومده بود میگفت مایک تایسون به جیک پال رحم کرد. حالا بزنید یه چند تا صحنه بهتون نشون بدم اینجا، چند تا صحنه که نشون میده که حالا مثلا مایک تایسون بهش ضربه نزد. این راند یکه. بزن اول بچه اینو بگم، آقا مایک تایسون فقط یه راند بود. راند یک تموم شد، نفس مایک تایسون تموم شد. همونجوری که گفتم آقا این 60 سالشه. ببین من اینو میخوام خیلی بچه متوجه بشین، مطمئنم خیلی متوجه میشن این داستانو، ولی خیلی از انگار متوجه نیستن. مایک تایسون 58 سالش بود. یه جوری صحبت نکنی که انگار مثلا مایک تایسون 40 سالشه یا 50 سالشه. اینجا مثلا خیلی میگن آقا چرا اینجا مثلا مایک تایسون تموم راهو نرفت. من حتی کسایی که کارشناس فایتن، یعنی واقعا کارشون درسته، اینو هی نشون میدن، ولی آقا ما داریم از پشت میبینیم. اگر این صحنه رو اینجوری برگردونن، اینجا شاید یکم بهتر باشه. اینجا دوباره از اول ببینم، میرم چی و شد. اینجا مشت یواشی، نسبتا یواشی زد. آقا الان یکی میگه آقا اینجا داره بهش علامت میده، علامت میده آقا محکمتر محکم داری میزنی. اینجا حالا یکم این همین صحنه که نبود که. بس نگاه کنیم اینجا، این صحنه نبود. نه این صحنه نبود، ولی اینجا اینو میگم آقا اگر این صحنه رو برگردونن، امکان داره فاصله این دوتا زیاد باشه. مایک تایسون حالا زانوش مصدوم بود یا هر چی بود، حالا دانا وایت هم میگفت که آقا وقتی که داشت وارد میشد اینجوری پاش یه لحظه گیر کرد. اگر بریم ورود مایک تایسون رو نگاه کنین، همچین جوری نبود که مثلا زانوش داغون بشه، ولی مایک تایسون اصلا درست حرکت نمیکرد اون شب. حالا زانوش مشکل داشت یا حالا هر چی، فقط نیم متر تا نیم متر، یه متر دور و بر خودش رو مثلا میتونست حرکت کنه. یعنی اگر منظورم اینه که اگر این صحنه رو اینجوری میچرخوندین، شاید به جای نیم متر، یه متر و نیم با جیک پال فاصله داشت، نمیتونست تموم اون حرکت رو انجام بده، یا اون هوکی که میخواست بزنه نمیتونست بزنه. بعدش حالا شاید این تو راند چند خود اینجا اصلا نزده چه راندیه، تایسون تو راند 2 دیگه تموم بود، یعنی اصلا نفسش بریده بود. به خاطر همین جیک پال از دور فقط بهش ضربه میزد و دورش میچرخید. خیلی فایت بدی بود. اینجا حالا باز یه مقدار میتونم یک کم مثلا اینجا هم خدایی، شاید من اینجا با خودم میگم شاید راندای
وسط بود، مایک تایسون شاید خسته بود، نمیدونم. به هر حال آقا واسه من فرقی نمیکنه، گاوبندی بود. به نظر من نمیدونم والا، این قضاوت با خودتون. به نظر من اصلا نمیخوام به اون داستان فکر کنم. جیک پال که به نظر من اصلا کلا دروغ میگه، مثلا مثل آدم دروغگو میبینمش که من رحم کردم و حالا نخواستم مایک تایسون رو نوکوت کنم و اینو. مثلا به حرف اون از خداش هم بود، اون یه آدمی که اگر این موقعیت گیرش میومد شاید این کار رو انجام میداد. به هر حال من حرف خیلی‌ها رو قبول ندارم. آقا اومدن سرمون رو شیره مالوندن دیگه. نزدیک 60 میلیون دلار اینجوری که میگن، 40 میلیون دلار جک پال داره و 20 میلیون دلار مایک تایسون. اینجوری الان که من دارم فکر میکنم اصلا انگار یه جوری سرمون رو شیره مالوندن. فقط سرکاری بود. تمام کسایی که خدا شاهده مثلا دلم نمیخواست این فایت لعنتی رو ببینم، فقط چون که میدونستم بعداً باید بیام در موردش صحبت کنم، همه بچه‌ها میخوان در مورد این فایت بشنون، مجبور بودم بشم این فایت رو نگاه کنم. اگه مثلا فایت های جک پال اصلا دلم نمیخواد ببینم. اومدن این پولو به دست آوردن و فقط یه چیزی میگم بهش فکر کنید. اینا اومدن کسی که یه زمانی به عنوان همه مردم دنیا به عنوان خطرناکترین مرد جهان نگاش میکردن، مایک تایسونو، و اون آلفا میل واقعی بود، آوردنش مقابل یکی که الان یکی از لوسترین فایترهای روی کره زمینه، آوردن گذاشتنش جلوی اون که اونو یه جورایی قهرمان نشون بدن. یعنی اصلا ببین دنیا چجوری شده. یعنی یه کاری میکنن که شاید یه فکرایی پشت این داستان باشه. من فقط همینو میگم دیگه، چیز دیگه ای نمیگم. اون قدرت‌های بزرگ شاید واقعا مثلا میخوان جوونای امروز همچین کسایی قهرماناشون باشن. یکی مثل جیک پال با اون صورتش اونجا، یه مرد درست حسابی نمیخوان الگوی جوونا باشه، میخوان یه آدم لوس الکی نچسبی مثل جیک پال الگوشون باشه. به هر حال این از این. حالا بعد از فایت جالبیش چیه؟ بعد از فایتشون چند نفر اومدن جیک پال رو چالش کردن. بهترینشون به نظر من آرتور بتربیف بود. ولی خب همه میدونیم این فایت اتفاق نمیافته، چون که اگر این فایت اتفاق بیفته قبل از فایت باید یه آمبولانسی قشنگ بیرون رینگ، یعنی از این ماشینای گلف مثلا بیارن. میدونم آمبولانس رو نمیتونن بیارن داخل سالن، حداقل از این ماشینای کوچولویی که هست مثلا گلف، مثلا تو زمین گلف میرن و اینا، یکی از اون ماشینا بیارن بذارن اون بیرون، چون که اونجوری با اون ماشین ببرنش سمت آمبولانس جیک پال کشته میتونه بشه توی این فایت، یعنی صاف ناکوته. آرتور بتربیف الان بعضیا میگن آقا، من دیدم بعضیا میگفتن 40 سالشه ولی خب هنوز هم میتونه اینو ناکوت کنه. بابا شوخی نکنیم بابا. آرتور بتربیف 45 سالش هم باشه میزنه یه سرویس میکنه. آرتور بتربیف تنها کسی رو که ناکوت نکرده دمیتری بیوول بوده. به غیر از اون همه رو ناکوت کرده. هم وزن جیک پال هم هست، ازش کوچیکتر نیست، یعنی میزنه جیک پال رو میکشه و اهل دلقک بازی هم نیست. به خاطر همینه که من میگم این فایت هرگز برگزار نمیشه. جیک پال فقط با کسی مبارزه میکنه که یکم اهل دلقک بازی باشه. متوجهین؟ چون که تموم فایتای جیک پال اصلا انگار همشون فیکن. متوجهین؟ یه دنس پارتنر مناسب میخواد، یکی که مثل خودش یه مقدار کارای لوس انجام بده، یه مقدار کرینج باشه، یه مقدار دلقک بازی را بندازه. آرتور بتربیف یکی از جدی‌ترین فایترهایی که من تا حالا دیدم. یعنی آرتور بتربیف با شوخی نداره، میگه آقا اگر فکر میکنی بوکسوری تو میخوای قهرمان جهان بشی، بیا با من قهرمان جهان شو. کمربندای من وسط، بیا سر کمربندای من با هم دیگه مبارزه کنیم. اگر مردی بیا،
ببین من الان تموم کسایی که به نظرشون جیک پال یه فایتر خوبیه، ببین بچه من دارم میگم تو یوتیوبرها خوبه، ولی با فایترای درست حسابی مبارزه نمیکنه، با بوکسور مبارزه نمیکنه، یا با پیرمردم مبارزه میکنه یا با ام ام ای کارا بوکس میخواد مبارزه کنه. کسایی که اصلا بوکسشون شاید اونقدر خوب نیست یا از خودش کوچیکترن، نگی نید دیاز، اصلا نید دیاز قدرت نوکوت اونجوری نداره، باشم چند کلاس وزنی از این پایین تره از جیک پال، اصلا اون ام ام ای کاره، جوجیتسو کاره نید دیاز بیشتر. به هر حال اینو واسه اون کسایی که مثلا خیلی جیک پال دارن گنده میکنن میگم اگر جیک پال مرده بیاد با آرتور بتربیف مبارزه کنه، ولی من دارم بهتون میگم هرگز این اتفاق نمیفته، چون که آرتور بتربیف دلقک نیست، دلقک بازی را نمیندازه. کی دلقک بازی را میندازه؟ الان بهتون نشون میدم. سردسته دلقکای دنیا که خودشه، رایان گارسیا میتونه دلقک بازی را بندازه، دنس پارتنر خوبیه، یعنی میتونم ببینم این فایت با جیک پال درست بشه. میدونم از جیک پال کوچیک‌تره و اینا، ولی این کسایی هستن که اومدن جیک پال رو بعد از فایت با مایک تایسون چالش کردن و من میتونم ببینم همچین اتفاقایی میتونه بیفته. یکی رایان گارسیا، چون که رایان گارسیا هم من بدم نمیاد ازش، ولی دلقک بازی زیاد را میندازه. این یه جورایی به جیک پال میخوره، میگن خدا در و تخته رو یه جورایی به هم جور میکنه. اینو من میتونم ببینم. جروانت دیویس هم تا حدودی میتونم ببینم مثلا اهل این کارا باشه، نمیگم دلقک و اینا، ولی میتونه از این کارا را بندازه، از این دلقک بازی ها میتونه، یعنی از این سوپر فایت های اینجوری میتونم ببینم انجام بده. یکم منو یاد فلوید میودر میندازه. فلوید میودر که اصلا استاد این کاراست. فلوید میودر اصلا با داداش جیک پال، لوگان پال مبارزه کرده، 8 راند میچرخه دور خودش، هیچ اتفاقی هم نمیفته، چند میلیون میگیره و میره. فلوید میودر در موردش صحبت نشده، ولی منظورم اینه که یکی مثل فلوید میودر میتونه مثلا حریف جیک پال بشه و اینا. جروانت هم چون که شاگرد فلوید بوده و اینا، بعضی وقتا منو یکم یاد فلوید میندازه. اون فایت نمیدونم درست بشه یا نه. دنیل دوبوا شاید دلش بخواد مبارزه کنه، ولی اصلا جدیه، یعنی مثل آرتور بتربیف نیست، ولی یه دایرکت زد به جیک پال و گفت که چالنجش کرد بیا مثلا با مبارزه کنه اینا. دنیل دوبوا که اصلا بدتر از آرتور بتربیف میزنه میکشش، چون که اصلا این هیوی ویته، سنگین وزن. آرتور بتربیف حالا لایت هیوی ویته. به هر حال دوتاییشو میزنه میکنه، ولی خب این مثلا خب دیدین دیگه، جاشوا رو دیدین چه بالای سر جاشوا آورد. انتونی جاشوا بعد با صورت رفت پایین، اصلا میخواست بلند شه دوباره میخورد زمین، اصلا بعد نوکوت شد انتونی جاشوا. این اصلا جیک پالو میکشه بابا، میدونیم این اتفاق نمیافته، با این هم مبارزه نمیکنه. آها آرتور بتربیف همونجوری که بهتون گفتم، میگه میخوای بیا قهرمان بشی، بیا با سر کمربندای من با هم مبارزه کن ببین چی میشه. کانلو هم میتونم ببینم دلقک بازی را بندازه. دلقک بازی نه اینکه مثلا بیا کله ملق بزنه و نمیدونم کارهای عجیب غریب و اینو انجام بده، منظورم اینه که کلا بیاد این فایتو قبول کنه، چون که کانلو بهتون گفتم توی این چند سال اخیر سخت‌ترین حریفا رو قبول نکرده. کانلو خودش حریفای خودش رو انتخاب میکنه و چند ساله مثلا از زیر فایتی مثل فایت دیوید بناویدز یه جورایی دوری کرده، رفته با فایترهای دیگه مبارزه کرده، با هایمی مونگیا، با ادگار بلانگا و کسای دیگه. به خاطر همین میتونم ببینم الان مثلا بگه آقا من یهو میخوام بیام با جیک پال مبارزه کنم،
آقا جیک پال زیاد حرف زده، میخوام بیام انتقام مایک تایسون رو ازش بگیرم، میخوام خفش کنم. میدونم خیلی از جیک پال بدشون میاد، میخوام بیام بزنم نوکوتش کنم. همین میتونه یکی از بزرگترین فایتای سال بشه، یعنی پرفروشترینا. چون که جیک پال خیلی هستن که دلشون بخواد کتک خوردنش رو ببینن و این فایتو میبینن. به خاطر همین میگم میتونم این فایتم ببینم. آقا این از این. حالا بریم در مورد اتفاقای دیگه صحبت کنیم. ببین بچه‌ها، یه چیزی که فراموش کردم بهتون بگم در مورد کانر و اون داستانی که یه داستان خنده‌دار دیگه. ببینید جیک پال وقتی که کانر گناهکار شناخته شد اومد گفت که دینا hits his wife. چون که دانا وایت اگر درست یادتون باشه نزدیک 2 سال پیش بود که یه جا با خانمش دعواش میشه، توی یه جایی بودن، نمیدونم یه رستورانی بودن، یه پابی بودن، یه جایی بودن، زن دانا وایت یه چک میخوره تو گوشش. بعد دانا وایت هم همونجا اصلا یه عکس العمل، همین که چک میخوره اونم یه چک میزنه تو گوش زنه، محکم نزد. حالا جیک پال اینجوری میگه آقا دانا وایت زنشو میزنه، کانر هم تجاوز میکنه، بعدا شما دارین به من میگین من آدم بدی هستم. بعد جالبیش اینه که کانر میگه no you're a little gay nerd. وای مرده بودم من خنده. ببین توی این حالت هم کانر کم نمیاره. کانر جان بهش گفته که نه تو یه گی خل هستی. حالا من اون کلمه رو نمیخوام استفاده کنم. میگه تو یه بچه چیز هستی. خفه برو گم شو بیرون بابا. اصلا هیچ کی نمیخواد تو رو، یه بچه لوس هستی. برو بابا چی داری میگی اینو؟ به هر حال ولی چند نفر دیگه هم به این داستان کانر ریاکشن نشون دادن. کیا بودن؟ اسلام مخاشف. اسلام مخاشف ببینید، اسلام مخاشف یه حرف خنده‌داری زده، گفته که فقط ما همه میدونستیم که دیر یا زود کانر گیر میفته، چون که خیلی آدم کثیفیه، الکلی که هست، موادی هم که هست، متجاوز هم که هست و خیلی چیزای دیگه به زودی رو میشن. یعنی مثلا میاد دست کانر به زودی رو میشه، خیلی کثافتکاری‌های دیگه هم انجام داده. اینو ببین بچه‌ها، اینو من هیچ چیز عجیبی به نظر من نیست، چون که داغستانیا با کانر بدن. هر موقع این فرصت گیر کانر اومده که مثلا به اونا حمله کنه، تو اونا یه کار اشتباهی انجام دادن یا مثلا یه داغستانی مثلا آزمایش دوپینگش مثبت میشه، مثل همون عثمان نورماگومدوف، کانر میاد به اینا حمله میکنه، میگه تو رو او دفعه گرفتن، او دفعه اسلام مخاچف رو گرفتن، حبیبم که مالیات نمیده به روسیه الان فراریه، بعدن با تروریستا داره همکاری میکنه. همونجوری که میدونین خب من قبلا در موردش صحبت کردم، وقتی که یادتونه توی داغستان یه حمله تروریستی انجام شد و یکی از اون تروریستایی که اون شب کشته شد خیلی پیشا توی باشگاه حبیب نورماگومدوف تمرین میکرد و بعد پلیس حمله کرد باشگاه حبیب، رفتن اونجا بازجویی کنن فایترهای اون باشگاه، گفتن که مثلا از اونجا مثلا از این فایترهای، بعضی از این فایترها زیادی دیگه توی فکرای بد هستن. حالا به هر حال اون موقع هم کانر اومد بدجوری به حبیب و اینا حمله کرد و برعکس هر موقع کانر یه کاری کرده داغستانیا بهش حمله میکنن. من هر دو طرف رو میبینم آقا، اینا از هم دیگه بدشون میاد آقا، این هیچ چیز عجیبی نیست. اینو خواستم اول ویدیو بهتون نشون بدم، اصلا یادم رفت، الان که دیدمش الان بهتون نشون دادم. حالا بریم در مورد، ببینم خبرهای دیگه نیست، مهمترین خبرها رو توی این چند روزه بگم. روگروی هم که الان رفته سنگال، ببین چه خبره اونجا. اصلا نشون نمیدم
چه گیر کردم، چون این لعنتی گیر میکنه بعضی وقتا. دمشون گرم. خوشحال شدم واسه روگرو. من با رفیق این ویدیو رو واسه رفیقم فرستادم، بهتون گفتم یه رفیق سنگالی دارم و اینا. واسهش فرستادم، بهم گفت که مزدک امکان داره الان بهش تایتل فایت بدن تو کشتی سنگالی. حالا دیگه گفتم حالا دیگه من اونو امکان داره سر تایتل اونجا الان تو سنگال بجنگه. حالا نمیدونم الان اگر همچین کاریو کنه که مطمئن باشین وان چمپیونشیپ میاد اون صحنه ها رو نشون میده. به هر حال این ستاره بزرگه تو سنگال. این از این رفته بود سنگال. اینم حرف سیلوستر استالونه که اومده بود گفته بود سیلوستر استالونه خیال میکنه فیلم راکی بالبواه. بابا بی خیال بابا، چی میگی؟ مثل این میمونه که ببین بچه‌ها تایسون 60 سالشه، مثل این میمونه که خدا بیامرز مارادونا خدا بیامرز تو سن 60 سالگی فوت کرد. ولی منظور اینه که مثلا تو سن 58 سالگی مثلا میوریش مثلا پرسپولیس یا استقلال، بعد مثلا انتظار داشتیم اونجا مثلا بیاد آقای گل بشه. بابا بی خیالی بابا. آدم یه سنی که ازش میگذره سرعتش کم میشه، نفسش کاردیوش میاد پایین. بعد یکی هم مثل مایک تایسون که فقط معذرت میخوام همش نشه بازی میکنه، یا داره قارچ میخوره، یا داره سبزی میکشه، یا داره علف میکشه، یا داره هزار تا کار دیگه انجام میده. نمیدونم والا. بعد تازه زخم معده هم داشت. آدم دیگه سوپرمن که دیگه نیست که. بعضی خیلی میگن مایک تایسون سوپرمنه. پریرا هم که الان رفته کره جنوبی، اونجا دیگه اون فایتش توی لاس وگاس مالیده شد. ما اینجا امیدوار بودیم، گفتیم شاید مثلا بیاد یه کارت دیگر رو نجات بده توی لاس وگاس و به جای فایت شفقت رحمانوف و بلال محمد بیان فایتش رو با آنکالایف ست کنن، که دیگه نشد دیگه. الان دیگه توی کره است. آها اینو نگفتم ها. فایت شفقت و ایانگری هم ست شد. عجب فایتی. البته خب شاید خیلی دیدنی نشه، ولی چون که ایانگری خیلی دیدنی مبارزه نمیکنه، خیلی با احتیاط و میچرخه و اینا مبارزه، یعنی سعی میکنه راندا رو بدزده و اگر موقعیت گیرش بیاد فایتو تموم میکنه. ولی شفقت از لحظه‌ای که فایت شروع میشه میخواد اینو شکار کنه، یعنی تعقیب میکنه اینو. امیدوارم فایت دیدنی بشه، ولی خب دوتاییشون بدون شکستن، بدون شک خیلی فایت دیدنی و جذابی میشه. همون شبی که قرار بود با بلال مبارزه کنه شفقت، الان به جاش ایانگری رو بهش دادن و کمربند موقتی هم در کار نیست، چون که بلال محمد به زودی برمیگرده و با برنده این فایت مبارزه میکنه. آره تاماس پینال و جان جونز. ببینین تاماس پینال هم واسه یه فایت جان جونز و استیپ میوچیچ رفته بود نیویورک. الان بعد از فایت هم اومد گفت که من خیلی خوشحال شدم که رفتم اونجا، از نزدیک فایتشون رو دیدم مثلا سرعتشون چه جوری بود و چیزایی دیدم که میتونم توی یه فایت احتمالی با جان جونز ازش استفاده کنم. یه جایی اومد گفت که میدونم چه جوری جان جونز رو شکست بدم، ولی همونجوری که تو ویدیو قبلی بهتون گفتم من فکر نمی‌کنم این فایتش درست بشه. یعنی فایت جان جونز و تاماس پینال من فکر نمی‌کنم درست بشه، چون که جان جونز من قبلا هم دیدم که چند سال طول بکشه تا اصلا بخواد بره هیوی ویت. یعنی زمانی که قرار بود بیاد با انگانو مبارزه کنه میگفت من به این سادگی نمیرم با انگانو مبارزه کنم، باید به من چند سال وقت بدین، من میخوام یکم بدنمو بسازم. و 3 سال طول کشید تا بره بالا. یعنی جان جونز الکی ریسک نمیکنه. و حتی زمانی که دنیل کورمیر اومده بود قهرمان سنگین وزن UFC شده بود، از جان جونز پرسیدن آقا نمیخوای بری چمپ بشی با دنیل کورمیر مبارزه کنی؟
قبلا 2 مرتبه مقابلش مبارزه کردی. جان جونز گفت که نه. اونجا اومد گفت که اگر من الان برم هیوی ویت به دی سی این شانس رو میدم که بیاد این فایت رو از من بتونه ببره، چون که اونجا شانس بیشتر شاید نگفت شانس بیشتر با دنیل کورمیره، ولی اومد گفت که به نفع دنیل کورمیره که من الان برم باش توی دسته سنگین وزن مبارزه کنم، چون که اونجا نمیخواد وزن کم کنه. ولی وقتی که با من مبارزه کرد اونجا مجبور بود وزن کم کنه، چون که دنیل کورمیر دیدین چقدر گنده است. و منظورم اینه که با وجود این که دنیل کورمیر رو زده بود ولی بازم حاضر نبود ریسک کنه الکی بره مثلا بالا با دنیل کورمیر مبارزه کنه، چون که 2 مرتبه قبلا زده بودش. اینجوری فکر نمیکرد که حالا دفعه سوم میتونم راحت بزنمش. با برنامه کار میکرد جان جونز و اونجا اون فایت رو قبول نمیکرد. به خاطر همینه من میگم تام اسپینال خیلی فایتر خوبیه، خیلی فایتر شیش دنگیه، همه چیزش خوبه، میتونه فایت خیلی خطرناکی باشه واسه جان جونز. جان جونز هم اینو میدونه. به خاطر همین من فکر نمی کنم به راحتی بخواد بیاد با این مبارزه کنه. جان جونز ببینین توی تموم این چند هفته اخیر قبل از فایتش با استیپه میوچیچ چند بار اومد گفت که آقا من نمیخوام با این مبارزه کنم، من حرفای جان جونز رو قبول میکنم. حتی اگر خیلی پول زیادی هم به جان جونز بدن که بیاد این فایت رو قبول کنه، امکان داره مثلا 1 سال دیگه مثلا این فایت برگزار بشه. اینجوری نیست که مثلا 4-5 ماه دیگه. یعنی جان جونز سرویس میکنه تام اسپینالو تو بخواد بیاد باش مبارزه کنه، الکی نمیاد باش مبارزه کنه. همیشه باید توی همه چی جان جونز سر باشه، توی مذاکرات، توی همه چی خودشه که باید همه حرفا رو بزنه. ولی اگر نیاد با تام اسپینال مبارزه کنه به زودی، یعنی اگر با UFC به نتیجه نرسه، میان جان جونز رو استریپ میکنن و خلع عنوانش میکنن، چون که وظیفه قهرمان اینه که بیاد از کمربندش دفاع کنه. اونایی که مثلا میان میگن جان جونز ثابت شده است دیگه نمیخواد بیاد دفاع کنه، یعنی داش این چه حرفیه دیگه؟ معذرت میخوام، UFC که دیگه مال پدر جان جونز که دیگه نیست. قهرمان باید بیاد از کمربندش دفاع کنه. فرقی نمیکنه جان جونز ثابت شده است یا ثابت شده نیست. الان دیگه وقتشه. با استیپ میوچیچ می‌خواستی مبارزه کنی، آقا اومدی استیپ میوچیچ رو زدی، تموم شد رفت، عالی بودی، خیلی فایت خوبی بود. از این به بعد اگر میخوای کمربند همچنان در اختیارت باشه، باید بیای از کمربند قهرمانی دفاع کنی. در غیر این صورت UFC میاد کمربندش رو استریپ میکنه و تام اسپینال میشه قهرمان اصلی. دیگه اون موقع جان جونز میتونه بره با هر کسی که دلش خواست مبارزه کنه، بره پایین با الکس پریرا مبارزه کنه یا حالا هر کسی که خواست. این نظر منه. به زودی هم من فکر میکنم همچین اتفاقی شاید بیفته، یعنی تا 1 ماه دیگه فکر کنم UFC میاد آینده دسته سنگین وزن رو روشن میکنه. تام اسپینال هم بیچاره آدم زحمتکشی اونجا، دیگه نمیتونن تا اون دسته رو الاف کنن به خاطر جان جونز. قهرمان باید از کمربندش دفاع کنه دیگه. من نمیفهمم بعضیا میگن آقا نه جان جونز نباید بیاد با این دفاع. هیچی دیگه، دسته کمربند رو با خودش ببره، بعد دسته سنگین وزن ببندن دیگه هیچ قهرمانی هم وجود نداشته. نظرتون چیه؟ این حرفا به نظر من جالب نیست. باید بیاد دفاع کنه آقا، قهرمان باید بیاد دفاع کنه. این از این آقا. این ویدیو هم که دیگه دیدین اسلام مخاشف به نظر میرسه که از مصدومیت برگشته. به احتمال زیاد تو همون کارتی که جمال هیل و یوری پروهاسکی قرار مبارزه کنن، به احتمال زیاد اونجا شاید مبارزه کنن. چیزیه که شایعش بوده، حالا ببینیم اونجا انجام میشه یا نه. مایکل ونام پیج هم که مسلمون شد، من فکر میکنم به خاطر دوست دخترش بوده یا زنش بوده، نمیدونم. من فکر میکنم دوست دخترش، اول فکر میکردم ایرانیه ولی الان فکر میکنم هندی مندی شاید باشه.
البته الان که اینو گفتم مطمئنم الان چند تا از بچه‌ها میان اینجا شجره نامه دختره رو میان اینجا زیر مینویسن. نصفش افغانیه، نصفش پاکستانیه، نصفش ایرانیه. نمیخوام اصلا بچه‌ها بدونم، واسه مهم نیست. ولی خب احساس کردم یه لباس پاکستانی مانند تن دختره بود و شاید بهش گفتم آقا اگر میخوای جدی تر بشی باید بیا مسلمون بشی. من همچین مثل این مربی سپاهان کی بود؟ مراعس بود اسمش، با یه ایرانی اومد عروسی کرد مسلمون شد. من همچین چیزی اینجا دارم میبینم. حالا شاید هم اشتباه کنم، شاید هم یه مدته که واقعا دین اسلام رو زیر نظر داشته. ولی خب من وقتی که دیدم دختره اونجاست با لباسای محلی خودشون و بعد دیدم پدر مادر دختره اومدن اینو بغل کردن، اینا دیدم شاید اینا مثلا میخوان عروسی کنن. گفتم آقا تو باید مسلمون بشی. همچین چیزی من برداشت کردم. به هر حال اینم از این. فایت یوری پراسکا و جمال هیل هم که ست شد، عجب چیزی. Somebody's going down. یکی اینجا ناکوت میشه. شانس جمال هیل بد نیست بچه توی این فایت. این خیلی فایت خطریه. دو تاییشون میتونن ببرن، دو تاییشون. ولی دو تاییشون تو فایت قبلیشون به الکس پریرا ناکوت شدن. خیلی فایت جذابیه. برنده این فایت طرفداران که این فایت رو میبرن، لذت میبرن از این فایت. خیلی فایت دیدنی میشه. نزدیک به این فایت شدیم، بیشتر در موردش صحبت میکنم. یه چیز دیگه، یوئ رومرو توی سازمان جدید مایک پری یه فایتی انجام داد و اومد حریفش رو توی راند یک ناکوت کرد. خیلی از بچه‌ها اینجا پرسیدن آقا یعنی چی بوکس کثیف؟ یعنی چی؟ چرا اینجوری شد؟ یه سازمانی درست کرده مایک پری به اسم Dirty Boxing Championship. این اسم سازمانشه. سازمان بوکس کثیف. مسابقات بوکس کثیف. حالا قوانینش چیان؟ قوانینشو مایک پری درست کرده. بذار من عکس مایک پری رو بیارم بفهمین کیه. آخه این مایک پریه. بچه بالیه. فایتر سابق UFC، ولی یه حالتی داره، مثلا یه حالت خوشم میاد ازشان، ولی مثلا یه حالت خلوچل مانندی، ولی خب مثلا یه خلوچل مانندی باحال. این اومده یه سازمانی درست کرده به همون به اسم Dirty Boxing Championship و قوانینش هم خودش یه جورایی مثلا اومده درست کنه. حالا دیگه شما دیگه خودتون حساب کنین دیگه. قوانینی که مایک پری بیاره دیگه خودتون حساب کنین دیگه. جوری که خودش دوست داره دعوا کنه اون قوانین آورده تو اون Dirty Boxing Championship. فکر کنم دقیقاً توی همون چیزایی که خوبه، چون که خودش با خودش گفت اگر مثلا این سازمان من بگیره خودم میخوام قهرمانش بشم دیگه. من تو چی خوبم؟ توی همون چیزایی که خوبم همونا اوکیه. به هر حال قوانینشو اونجوری که من خیلی پیش از زبون خودش شنیده بودم و اینا، مثل که اورنج داره، نم کلینچ داره و همونجا هم که دیدین دستکشای بوکس دستشون نبود، مثل دستکشای MMA مانند بود، ولی یه مقدار احساس کردم کلوفترن. چون که اگر شما دست یوئ رومرو رو نگاه کنید انگشتاش معلوم بود، یعنی یه جوری یکم مثل MMA ولی خب مثلا بوکس. جوری که خودش دوست داره دعوا کنه اون قانونا رو درست کرد. آقا بچه‌ها چیزایی بود که توی این ویدیو میخواستم بگم. لایک و سابسکرایب یادتون نره بچه‌ها. دمتون گرم. مرسی که تا اینجا نگاه کردین. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. تا ویدیو بعدی میبینمتون. دم همتون گرم. خدافظ.